سلام دوستان عزیز، به کانال یوتیوب بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه. دوستان این هفته براتون این رومیزی رو که از دایره و گل و برگ تشکیل شده رو آموزش دادم، رش به رش و خیلی ساده آموزشش رو براتون آماده کردم که امیدوارم خوشتون بیاد. از کلاف مکرمه که 100 گرمش 140 متر هست استفاده کردم و نمای کلی بافت هم به این شکل هستش که شما میتونید در اندازه های مختلف ببافید و اگر گل های دیگه هم بلد هستید به جای این گل ها میتونید استفاده بکنید. روش دوختش رو هم در پایان ویدیو براتون گذاشتم. اگر آماده هستید بافتش رو با هم شروع میکنیم. دوستان قبل از اینکه بافتش رو شروع بکنیم من یه سری نکته ها رو براتون نوشتم. ببینید رج اول، اینا رج ها هستن براتون نوشتم. ببینید رج اول با 12 تا پای بلند شروع میشه که البته من با پای بلند بافتم، شما با پای کوتاه هم میتونید ببافید و من پای بلند و پای کوتاه رو در بافت براتون توضیح میدم. بعد رج دوم ببینید این 12 تا دونه 24 تا شده، یعنی ما تو هر یه زنجیره جفت جفت زدیم. و بعد رج سوم یک تک یک جفت، رج چهارم 2 تا تک یک جفت، رج پنجم به همین ترتیب 3 تک یک جفت. ببینید جفتامون یکی هستش، اینا هستش که بالا میره. حالا اینکه تک چیه جفت چیه اینا همه رو الان براتون توضیح میدم. ابتدا من چند تا زنجیره میزنم، تک و جفت رو براتون توی این توضیح میدم و بعد بافت رو بهتون میگم. زنجیره زدن که به این صورت هست دوستان. خب ببینید وقتی که میگم تک یعنی که این یه دونه الان زنجیره هست دیگه. ببینید این یک دونه زنجیره هست، یعنی که یه پای بلند، پای بلندم به این صورته. این که زنجیره که داخل قلاب هست، یک نخ رو به این صورت میپیچید دور قلابتون و داخل زنجیره میکنید به این صورت. بعد این دوتای اول رو با هم در میارید، ببینید دوتا رو با هم در میارید و این دوتا رو هم با هم. وقتی که میگم تک یعنی که توی این زنجیره یک بار بزنید. حالا وقتی که میگم جفت توی زنجیره 2 بار باید این کار رو تکرار بکنید. ببینید یک بار و دوباره داخل همون زنجیره، یعنی به زنجیره بعدی نمیرید، داخل همون زنجیره میزنید. پس هر وقت که گفتم تک ببافید یعنی داخل یک زنجیره یک دونه بزنید. هر وقت گفتم جفت داخل یک زنجیره 2 تا باید پای بلند بزنید. حالا بافت ما دایره هست دیگه. ابتدا باید یک حلقه درست بکنیم. برای درست کردن حلقه ببینید نخ رو ابتدای کار رو به این صورت 2 تا از انگشتاتون بذارید. بعد یک بار دیگه این رو به این صورت به این شکل. بعد دستتون رو بذارید این محل تلاقیش. بعد نخ رو بکشید بیرون. ببینید این رو بکشید بیرون، یک دونه در میادش. وقتی کشیدید بیرون بافتتون رو شروع میکنید. گفتیم که با 12 تا پای بلند شروع میشه. خب من الان 2 تا زنجیره میزنم، 1 2 تا زنجیره میزنم، اینو یه پای بلند حساب میکنم. دوباره نخ رو میپیچم دور قلابم، از این دایره‌ای که درست کردیم پای بلندمون رو به این صورت میبافم. این دوتا رو ابتدا در میارم، بعد این دوتا رو. الان 2 تا پای بلند داریم با این زنجیری که اینجا هست، اون رو هم شمردم 2 تا. به همین ترتیب باید 12 تا از اینا درست بکنیم دوستان. ببینید همینطور که جلو میرید این نخ رو بکشید، ببینید این بسته میشه. 12 تاتون که تموم شد بعد باید این رو ببندید.
پس به همین ترتیب این دوتا رو با هم در میاریم. 12 تا از اینا رو باید ببافیم داخل این حلقه. الان 12 تا پای بلند رو من زدم. ببینید از این دوتا زنجیره هم که اول هست این رو هم میشماریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. الان ما باید این رو به هم دیگه وصل بکنیم. باید طوری وصل بکنیم که دایرمون کامل بشه و بلندی نداشته باشه. این دوتا زنجیره‌ای که اول زده بودیم رو نگاه کنید. 1 2. به این کاری نداریم. باید اینجا بستمون رو بزنیم. من الان این رو جمع نکردم، نکشیدمش. ببینید بکشیم باید بسته بشه. که بهتون بگم که اینجا باید بزنید. این دوتا زنجیره‌ای که اینجا هست رو کاری نداشته باشید. پس این رو محکمش میکنیم تا اونجایی که میشه سفتش بکنید که این سوراخ وسطش تقریبا بسته بشه. وقتی که بسته شد اینجایی که بهتون گفتم ببینید اینجا بود. یه بست به این صورت میزنید. دایرمون الان ببینید کامل هست. این نخی که پشت هست الان بیارید روی نخ اصلیتون به این صورت. اینو میخوام داخل این پنهانش بکنیم. با 2 تا زنجیره همش شروع میشه. 1 2. الان رج دوم هستیم. گفتیم رج دوم اینا باید 2 برابر بشه. 2 برابر بشه یعنی که تو هر یه دونه از این زنجیره ها ببینید تو هر کدوم از این زنجیره ها باید 2 تا زده بشه. جفت. همونطوری که براتون توضیح دادم گفتم جفت به چه صورت هستش. الان اینجا کاربرد داره. خب من این نخم رو درست کنم. اینطوری اینو بکشید اینجا. ببینید الان وقتی که میخوایم جفت جفت بزنیم از همین سوراخ اولی اینجا 2 تا 2 تا باید بزنیم. الان اینو نشمارید اصلا. اینو نشمارید. 2 تا 2 تا شروع بکنید پای بلند زدن. این یکی دوباره تو همون سوراخ اول. الان یه دونه جفت زدیم. این 2 تا رو در نظر نگیرید. آخر سر بهتون میگم. پس تو هر سوراخ تو هر زنجیره 2 تا پای بلند بزنید. به این صورت. این نخ رو هم همینطور که میبافیم با خودمون جلو میبریم تو بافت. خب الان من توی این یه دونه زدم. ببینید بعد 2 تا بزنید. رو به همین صورت تو هر زنجیره 2 تا 2 تا میزنیم. خب من تو هر زنجیره به صورت جفت جفت بافتم. الان رسیدم به قسمت آخر. ببینید قسمت آخر اینجا یه زنجیره میبینید. این زنجیره آخر هم باید به صورت جفت بزنید. 2 تا داخلش میزنم. خب ما الان یک دونه تک این 2 تا زنجیره‌ای که اینجا زده بودیم هست. یعنی الان 23 تا ما پای بلند داریم. 24 رومی رو دوستان ببینید یه دونه پای بلند زیر همون زنجیره 2 تا زنجیره اول به این صورت میزنید. ببینید و بعد این رو هم میبافید. حالا اینجا ببینید 1 2 تا زنجیره اینجا یه بست میزنید به این صورت در میاد. این رج دوم. حالا رج سوم 1 2 2 تا زنجیره میزنم. خب الان رج سوم از اینجا به این صورت شروع میشه دیگه. یه تک یه جفت. یعنی داخل یه زنجیره یه دونه باید پای بلند بزنیم و یک دونه هم به صورت جفت هستش. به همین صورت تا انتهای رج یه تک یه جفت یه تک یه جفت. رج بعد 2 تا تک یه جفت. همینطوری اینا افزایش پیدا میکنه ولی جفتامون همون یک جفت هستش بافته میشه.
خب الان ما رجی هستیم که باید یک دونه تک و یک جفت ببافیم. با جفت شروع میکنیم. داخل همون زنجیره یه جفت میزنیم. ببینید داخل همون زنجیره‌ای که این دوتا هست دوتا پای بلند زدیم. پس الان یه تک باید ببافیم. اینم یه تک. بعد یک جفت. داخل زنجیره بعدی باید جفت ببافیم. این یکیش، اینم دوتا. خب جفتمون رو بافتیم. الان تک. تک رو بافتیم. الان جفت. داخلش دوباره یک دونه دیگه میزنم تا جفت بشه. به همین ترتیب دوستان یک تک یک جفت. الان جفت زده بودم بعد تک. الان دوباره جفت. خب اینو من به این صورت میبافم. الان ببینید رسیدیم به این قسمت پایانیمون. الان من اینجا یه تک بافتم یک جفت. ببینید دو تا زنجیره میبینید اینجا. این که هیچی. ببینید یک دو. خب الان جفتم رو بافتم. تک باید ببافم. تک رو میبافم. جفت تک. دوباره اینجا باید جفت ببافم. جفت رو میبافم. ببینید تک جفت. الان اینجا یه دوتا داشتیم دیگه. این دوتا زنجیره‌ای که اینجا زده بودیم هم یه پای بلند بعد حساب بکنیم. این میشه تکمون. جفت تک. با یه جفت هم شروع کرده بودیم دیگه. جفت. خب این الان من اینجا یه بست میزنم. رجم تموم میشه. ببینید به چه شکل در اومد الان. ببینید یه تک یه جفت یه تک یه جفت تک جفت تک جفت به این صورت. یعنی اون دوتا زنجیره اول که زده بودیم در واقع همون تکمون بود که اونجا بودش. خب رج بعد دوتا زنجیره میزنیم. ببینید دوستان این رج هایی که دوتا تک چهار تا تک به صورت زوج هست. به صورت زوج هست. الان باید ما با دو تا تک شروع بکنیم یک جفت. درسته؟ دو تا تکمون رو میبافیم. این یک دونه. ببینید اینو در نظر نگیرید. این دو تا زنجیره‌ای که زدیم رو در نظر نگیرید. این رو کاری نداشته باشید و هر رج ما زیر همین زنجیره شروع میشه اینجا. پس رج هایی که زوج هست الان با دو تا تک دیگه این یک دونش رو بافتم. تو زنجیره بعدی تک بعدی رو میزنم. ببینید با دو تا تک شروع میشه. پس رج هایی که زوج هست منظورم این رج ها هستش. ببینید دو تا تک چهار تا تک 6 تا تک اینها رو دقیقا با همین شروع بکنید. با دو تا تک شروع بکنید. با 4 تا تک شروع بکنید. 6 تا تک شروع کنید و همینطور. خب با دو تا تک شروع کردم. الان یه جفت. دوباره دو تا تک. دو تا تک. جفتم رو زدم. دو تا تک. دو تا تک. الان جفت. دو تا جفت زدم. یه دونه جفت زدم. الان دو تا تک. یک دونه توی زنجیره بعدی یک دونه دیگه. به همین صورت
الان جفتم رو میزنم. پس به چه صورت شد؟ رج زوج هستیم، با 2 تا تک شروع شد، این رو در نظر نمیگیریم فعلا. با 2 تا تک شروع شد، یه زوج، 2 تا تک، یه جفت، 2 تا تک، یه جفت، 2 تا تک، یه جفت. تا اینجا من میبافم. به قسمت پایانی رسیدیم. ببینید الان اینجا یک جفتم رو زدم، 2 تا تک باید بزنم، یک دونه، 2 تا. خب 2 تا تکم رو زدم. الان اینجا این یه دونه بافتمون رو حساب نکرده بودیم دیگه، 2 تا زنجیره‌ای که زدم. الان باید اینجا اینو جفتش بکنیم. این رو به این ترتیب نخ رو دور قلاب میزنم و از زیر همین زنجیره، ببینید از زیر همین زنجیره پای بلندم رو میزنم و بعد این قسمت بعد از این 2 تا زنجیره ببینید اینجا بستم رو میزنم. در واقع الان ببینید یه جفت، 2 تا تک، این 2 تا رو هم که چسبوندیم به هم دیگه میشه یه جفت. با 2 تا تک شروع کرده بودیم دیگه به این صورت. پس رج هایی که زوج هست یعنی 2 4 6 انتهای کار هم باید جفتشون بکنیم، یعنی به این صورتی که الان براتون توضیح دادم. یک دونه این سمت بود، یک دونه زدم زیر همین زنجیره و جفتش کردم. رج بعد دوباره 2 تا زنجیره میزنم، بافتم رو شروع میکنم. الان رج فرد هستیم، یعنی باید با 3 تا تک و یک جفت داشته باشیم. 3 تک یه جفت، 3 تک یه جفت. ببینید این زنجیره رو وسط رو یک پای بلند حساب میکنم. با 3 تا تک باید شروع بشه دیگه. ببینید یه دونه تکش رو این بغل این طرف هست باید بزنیم، یک دونه هم باید این سمت بزنیم. در واقع این دونه وسط قرار میگیره. ببینید به این صورت این 2 تا زنجیره‌ای که زدیم اینجا، ما الان توی این رجیم دیگه، توی این رج هستیم. این 2 تا زنجیره‌ای که اینجا زدیم این پای بلند وسطی حساب میشه. یک دونه این سمتش باید بزنیم پای بلند، یک دونه این سمتش بزنیم. بعد مثلا رج‌های 5 تا تک این زنجیره وسطی حساب میشه. 2 تا باید این سمتش بزنیم، 2 تا این سمتش، یعنی اون قسمت هایی که فرد هست به این صورته. مثلا اونجایی که باید 7 تا تک بزنیم، ببینید اون 2 تا زنجیره رو وسط حساب میکنیم. 3 تا این ور باید پای بلند بزنیم، 3 تا این سمت باید بزنیم. به این صورت هستش. ببینید رج هایی که فرد هست. ولی رج هایی که زوج باشه مثلا با 4 تا تک شروع میشه، با 2 تا تک شروع میشه. ولی رج های فرد به این صورت هست دوستان. اینو دقت بکنید. اگه دقت بکنید آسونه، فقط باید ببافید و یاد بگیرید. خب الان ما 3 تا تک یک زوج هستش. اینو یک دونه گفتیم در نظر میگیریم و با تک شروع میکنیم. یک دونه هم بعدن آخر سر اینجا میفته، میشه 3 تا. الان جفتم رو میزنم و بعد 3 تا تک. فقط ابتدای کار اونطوریه دیگه. 1 2 تا تک، 2 تا تک، 3 تا، 3 تا تکم رو بافتم و یک جفت. تو همین سوراخ یه دونه دیگه میزنم، میشه جفت. دوباره 3 تا تک، 1 2 3 تا تکم رو بافتم، یک جفت.
یک جفت. دوباره 3 تا تک. به همین صورت دوستان 3 تا تک، 1 2 3 و 1 جفت. این رو تا انتها به صورت 3 تا تک یه جفت، 3 تا تک یه جفت میگفتم تا برسم به اینجا که توضیح بدم براتون. خب الان به این قسمت رسیدیم. ببینید الان من 2 تا یک دونه جفتم رو زدم توی یک زنجیره، 2 تا پای بلند زدم ببینید، و 3 تا باید پای بلند تک بزنم. 1 یه دونه تک، 2 تا تک، 3 تا تک و الان جفت دوباره باید بزنم تو همین زنجیره. 2 بار پای بلند زدم. خب جفتم رو زدم. ببینید الان اینجا یک دونه زنجیره هنوز مونده، یه دونه تک اینجا میزنم. خب ببینید گفتیم که موقعی که فرد باشه این 2 تا زنجیره که زدیم یه پای بلند وسط حساب میشه. یک دونه این ورش زدم، یه دونم الان این ور، میشه 3 تا دیگه. بعد این رو به هم دیگه وصل میکنم. این قسمت یه بست میزنم به این صورت. الان از اینجا میشماریم ببینید جفت 1 2 3 تا تک، جفت 1 2 3 تا تک، جفت 3 تا تک به همین صورت. پس اون قسمت این قسمت به این صورت شد 3 تا تک، یک دونه تک این سمت زنجیره، 2 تا زنجیره ها یک دونه این سمت افتاد. دیگه از اینجا به بعد تکرار هست دوستان. همینطور الان 2 تا زنجیره میزنم و قسمت رسیدیم به 4 تا تک یک جفت، 4 تک یک جفت. گفتم وقتی که به زوج رسیدید مستقیما 4 تا تکتون رو میبافید. این الان یک دونه، این رو در نظر نمیگیرید، این یک دونه داخل همین زنجیره زدید و ببینید یک دونه، 2 تا تک، 3 تا تک، 4 تا تک. خب 4 تا تکم رو بافتم و یک دونه زوج. چهار تا تک، 1 2 3 4 تا تک، یک زوج، یک جفت. داخل یه زنجیره 2 تا میزنیم. دوباره 4 تا تک، این یکی، این 2 تا، این 3 تا، این 4 تا. 4 تا تکمون رو بافتیم. الان زوج. به همین ترتیب 4 تا تک یه جفت، 4 تک یه جفت تا برسیم به اینجا. قسمت انتهایی رو دوباره با هم میبافیم. خب من الان 4 تا تک رو بافتم، یک دونه جفت. دوباره بعد 4 تا تک ببافم. ببینید 1 2 3 اینم آخرین زنجیره، 4 تا تک. خب 4 تا تکم رو بافتم. الان ما اینجا یک دونه اضافه داریم دیگه. ببینید این یه دونه رو ما نشمرده بودیم. تو قسمت هایی که
زوج هست، یعنی الان مثلا 4 تا تک هست، باید اینجا ببینید توی این قسمت فقط به این صورت هستش، یعنی تو قسمت هایی که 2 تا تک، 4 تا تک، 6 تا تک، یعنی به صورت زوج هست، همیشه قسمت آخر این رو هم باید جفت بکنیم. این یه دونه که اینجا تک هست، یه دونه پایه بلند باید زیر خود همین زنجیره بزنیم. تو همه رج هایی که زوج هست به این صورت هست. اینو یه دونه اینجا میزنیم، یه دونه هم ابتدای کار هست و توی این قسمت یه بست میزنیم. به این صورت اینم زوج میشه. الان ببینید از اینجا میشمارم براتون. جفت، 1 2 3 4 تا تک. ببینید این الان جفت، 1 2 3 4 تا تک، جفت 4 تا تک به این صورت. البته روش های مختلفی هست که میبافن، ولی من خیلی امتحان کردم این فرمولی که اینجا من پیاده میکنم دوستان بهترین هستش، یعنی باعث میشه که دایره‌تون به این شکل منظم در بیادش و چون که هر دفعه جای دوتایی ها عوض میشه، به خاطر همین ابتدا و انتهای کارتون مشخص نیستش. فرمولش هم که بهتون گفتم ساده هستش. حالا یک رج دیگه هم با هم دیگه میبافیم. خب 2 تا زنجیره شروع میکنیم. الان توی این رجی هستش که 5 تا تک باید ببافیم. 5 تک 1 جفت. اگرم فراموش کرده باشید که مثلا اینو گذاشتید کنار، دوباره میخواید شروع بکنید ببافید، یادتون نیستش که تو کدوم قسمت هستید، خیلی آسون بیاید یه دونه از این دوتایی هاتون رو پیدا بکنید، جفتتون رو پیدا بکنید. ببینید اینجا مثلا اینجا الان 1 جفت هست، پیدا بکنید و جلوش رو بشمارید. 1 2 3 4 تا تکه. ببینید و دوباره جفت شده، 4 تا تک. پس این قسمت باید 5 تا تک باشه. گفتم وقتی که به قسمت تک رسیدید، این 2 تا زنجیره‌ای که زدید باید وسط حساب بکنید. ابتدای کار وسط حساب بکنید. 2 تاش رو این طرف بزنید، 2 تا پای بلندتون رو، 2 تاش رو باید این سمت بزنید. 2 تا، 3 تا، 4 تا، 5 تا. پس به این صورت الان من 2 تا باید تک بزنم. همیشه هم با زیر همین زنجیره شروع میشه. الان این 1 تکم، اینو که تک بعدی قبله و اینم یه تک دیگه. در واقع الان اینجا 3 تا تک شد، 2 تا هم این سمتش میزنیم، میشه 5 تا. خب یه جفت میزنم الان و 5 تا تک دیگه شروع میشه. 1 2 3 4 این 5 تا تک و یه جفت داخل همین زنجیره میزنم. این جفتم. ببینید دوباره 5 تا تک به همین صورت تا انتها. 1 2 3 4 5 تا تک 1 جفت. به همین صورت دوستان 5 تا تک 1 جفت، 5 تا تک 1 جفت تا برسیم به اینجا. دوباره اینجا رو هم توضیح بدم. خب به قسمت انتهایی رسیدیم. ببینید اینجا الان 1 جفت زدم، اینجا 1 2 3 4 5 تا تکم رو بافتم. الان اینجا نوبت جفتم هستش. جفت رو هم میزنم. خب این جفت رو بافتم. ببینید اینجا براتون توضیح دادم، گفتم که موقعی که فرد باشه، یعنی الان این قسمت فرد دیگه 5 تا تک،
این رو یک دونه وسط در نظر می گرفتیم، 2 تا کنارش، 2 تا هم باید این کنارش پای بلند بزنیم. الان اینجا 2 تا زنجیره هست، ببینید 1 2، این که اینجا بافتیم، اینم که بافتیم، این 2 تا مونده فقط. خب الان ما 2 تا پای بلندمون رو اینجا میزنیم، 1، این 2 تا، این 2 تا با این 3 تایی هم که اینجاست میشه 5 تا. این رو یه بست میزنیم و وصل میکنیم به این صورت. به این صورت الان در اومد. اینجا الان یک جفت، 1 2 3 4 5 تا تک، دوباره جفت، 1 2 3 4 5 تا تک و به همین صورت. الان رسیدیم به قسمت 6 تا تک و یه جفت. 2 تا زنجیره میزنیم. گفتیم موقعی که زوج باشه کار خاصی نداریم، 6 تا تکمون رو شروع میکنیم. این رو هم که نمیشماریم، از زیر همین شروع میکنیم. یه تک، زنجیره بعدی، زنجیره بعدی میشه 2 تا تک، بعدی 3 تا، 4 تا، 5 تا، 6 تا. خب این 6 تا تکمون رو بافتیم، این رو در نظر نگرفتیم. ببینید 6 تا رو بافتیم، الان جفت، 6 تک یک جفت. شش تا تک، دوباره 1 2 3 4 5 6 و یک جفت. تو همین سوراخ یه دونه دیگه میزنم، میشه جفت. پس دوباره 6 تا تک یه جفت، 6 تا تک یه جفت تا برسیم به این قسمت. به قسمت پایانی رسیدیم. ببینید اینجا یه دونه جفت زده بودیم، 1 2 3 4 5 6 تا تک یه جفت. الان باید 6 تا تک بزنیم. 1 2 3 4 5. ببینید زنجیره آخرمون اینجاست، 6. خب این 6 تا تکمون رو زدیم، بعدش جفت دیگه. خب ما یه دونه از قبل اینجا داشتیم، ببینید اینجا داشتیم، باید این رو جفتش بکنیم. میایم زیر خود همین زنجیره یه پای بلند میزنیم و بعد اینجا این رو بست میزنیم. الان یه جفت، 1 2 3 4 5 6 تا تک، این دوتا رو هم که چسبوندیم به هم جفت حساب میشه و بعد با 6 تا تک شروع کرده بودیم، 1 2 3 4 5 6، دوباره جفت، 6 تا تک جفت، به این صورت. پس تو قسمت هایی که زوج هست، یعنی این قسمت ها منظورمه ها، 2 تا تک 4 تا تک، باید این قسمت آخر رو به صورت جفت در بیاریم، یعنی یه پای بلند بزنیم و زیر همون زنجیره بزنیم جفتش بکنیم. توی این رج به این صورت هست. رج بعد باید 7 تا تک ببافیم یه جفت، درسته؟ خب 7 تا تک قسمت فردمون هست. قسمت فرد به این صورت بود. این 2 تا زنجیره‌ای که میزنیم وسط حساب میشه، باید 3 تا پای بلند این سمتش بزنیم، 3 تا پای بلند این سمت. خب الان ما با 3 تا پای بلند شروع میکنیم. خب زیر خود زنجیره گفتیم باید بزنیم. اینجا یک دونه پای بلندمون، توی زنجیره بعدی 2 تا
و این 3 تا. خب پس 3 تا این سمتش زدیم، 3 تا هم در انتها باید بزنیم و بعد یه پای بلند. خب 7 تا تک، 1 2 3 4 5 6 7 تا و 1 جفت. اینجا جفتمون رو میزنیم. به همین ترتیب این رج 7 تا تک یه جفت، 7 تا تک یه جفت تا میرسیم به قسمت آخر که اینجا با 3 تا، ببینید به این قسمت که برسیم 1 2 3 تا پای بلند میزنیم، بعد این قسمت بست میزنیم، تموم میشه. یعنی اینجا میشه 7 تا پای بلند. دوستان بقیهش دیگه تکرار هستش. شما این رو به هر اندازه‌ای که دوست داشته باشید میتونید به همین روش این رو ببافید. ببینید الان بافت ما به این شکل در اومده. بعد از اینکه بافتتون رو انجام دادید، ببینید الان من یک دونه دیگه تا اینجا بافتم. الان این قسمت تا چه قسمتی من پیش رفتم؟ ببینید اینجا یه جفت هست، 1 2 3 4 5 6 7 8 تا و بعد دوباره یه جفت و 8 تا. وقتی که حالا ما مثلا فکر میکنیم که به همین اندازه کافی هستش به همین اندازه کافی هست. دوستان الان اینی که من بافتم نگاه کنید به این صورت که اندازه بگیرم تقریبا 19 سانتی متر هستش. شما حالا بستگی داره که برای چه چیزی میخواید استفاده بکنید و چقدر مثلا بزرگیش هست، همونقدر ببافید طبق همین فرمولی که بهتون گفتم. الان من قسمت 7 تایی رو هم بافتم، 7 تا تک یه دونه جفت بافتم و الان میخوام قسمت آخر رو بهتون توضیح بدم و بعد زنجیره ها رو باید شروع بکنیم. ببینید این قسمتی هستش که خب بست زدیم و وصل کردیم، رجمون تموم شد. به انتها که رسیدید باید این رو ببینید به این صورت بست زدنتون رو ادامه بدید که یه حاشیه منظمی بهتون بده. اینجا رو فقط نباید خیلی سفت بکشید، جمع وای میسته. به همین صورت یکم اینو بکشید و تا انتها به این صورت بست بزنید. اینو من تا انتها بستم رو میزنم دوستان. بافتمون رو من همینطور ادامه دادم. ببینید دور بافتمون الان به این شکل در اومده و قسمت انتهایی هستیم. دوستان برای قسمت انتهایی آخرین زنجیره رو هم به همون صورت میبافیم و الان این دونه‌ای که اینجا هست رو باید بفرستیمش قسمت پشت و به این صورت باید انجام بدید. قلاب رو از داخل این زنجیره‌ای که بهتون نشون میدم به این صورت قلاب رو وارد کنید و دونه رو باید بکشید به سمت پشت. وقتی که این کار رو انجام دادید و دونه رو فرستادید به قسمت پشت، دیگه کار ما تموم میشه. نخ رو بچینید و دیگه بافتمون به انتها میرسه.